سلام بچه ها، قبل از اینکه این ویدیو رو ببینید من میخواستم یه چیزی رو بیام اینجا براتون توضیح بدم. من اومدم اول گفتم که بذارم مثلا این 2 تا امتحان اول نهایی رو مثلا کلا ولاگ بگیرم موقع درس خوندن و از اینجور چیزا. اما ولاگ خب خیلی بد پیش رفت، به خاطر اینکه نمیدونم متوجه شدی اما سرما خوردم و هی حالم هر روز هی بدتر میشد که دیگه اصلا این ولاگ زیاد وایبش اونجوری که میخواستم پیش نرفت. بیشتر میخواستم این ولاگ پروداکتیو خیلی خفنه مثلا تو دوره امتحانا باشه. الان برام رفت اینطور نشد به خاطر مریضیم. وایب ولاگ کوچولو منفیه. میخواستم بدونید قبل از اینکه بشینید این ولاگ رو نگاه کنید، چون خودم خیلی بدم میاد از این موضوع. اما حالا امیدوارم کسایی که ترجیح میدن ببینن این ویدیو رو خوششون بیاد. پاسخ نیازها و سوالهای اساسی و کاملا درست و قابل اعتماد باشه. آمادگی برای شهادت ایثار، گذشته سرخ جیم، فلایت معنوی، مراجعه و نمیدونم به خاطر سرماخورده ایمه یا به خاطر استرسم، ولی حالت هوای خیلی بدی دارم. وای ببین همه کاری کردم، آمپول زدم، آب پرتقال گرم خوردم، کاچی خوردم، آلومینیوم امجی خوردم، چیزم قراره کردم چی اون، ولی حالم خیلی نمیدونم دیگه چیکار کنم که حالم خوب شه. الان پولیکوپی سومیه هم یه عالمه دیگه مونده، اما میخوام همه رو تموم کنم تا قبل از اینکه امشب بخوابم. امتحانم فردا ساعت 7 صبح شروع میشه، ساعت 6:30 باید دم در حوزه باشم.
واقعا دارم تمام تلاشم میکنم که پنیک نزنم، که چون اگه اون اتفاق بیفته یه ترسم عقب میمونه. خیلی خوندم اما احساس میکنم هیچی نخوندم. در دنیا و آخرت بالاتر. کسانی که پیام الهی رو بهتر میپذیرند دارای معرفت برترند. وای بچه من همین الان برگشتم. حوزه‌ای که رفته بودیم هنرستان بود، یعنی دبیرستان نبود و من تا به حال نرفته بودم هنرستان. اونجا تو مدرسه پرام ریخت. اول که خیلی بزرگ بود، دوم که خیلی خوشگل بود. ما امتحانم بد نبود. دیشب اصلا نخوابیدم، یعنی فکر کنم فقط 1 ساعت خوابیدم و تمام اون موقع داشتم تلاش میکردم که بخوابم و نمیتونستم و میدونم که قیافم شبیه تخم مرغه، اما همینه که هست. اما امتحان دینی تموم شد، خدا رو شکر. عربی خیلی استرس دارم، اما میخوام بخوابم، واقعا دیگه نمیتونم. لب وای میرم دکتر. از اون روز دوباره آمپول زدم اما حالم خوب نیست، تب دارم. میخوام برم دکتر بگم دکتر بهم چه دارویی میده. پیس. ساعت 1:10 میخوام بشینم این کوچولو بخوابم و میشینم درس میخونم، میشینم دیگه تا آخر شب تمامش میکنم. واقعا نیاز به خواب دارم. اتفاقا یه رو دیگه پاشم. پاور نپ، این خواب کامل نیست. خیلی خب بچه ها، مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. تو ویدیو بعدی میبینمتون. اگر دوست داشتید لایک کنید، سابسکرایب کنید، همین کارا کنید، کامنت بذارید اگر خواستید. میبینمتون. بای.